در این ویدیو میخوام به بعضی از سوالات شما پاسخ بدهم. اگر سوالی توی ذهنتون هست میتونید توی کامنت ها بپرسید. میتونید تایم استمپ رو در دیسکریپشن چک کنید. شاید سوالات شما در بین این سوالات باشه. ابتدا یک رزومه کاری میگم از خودم برای اینکه بعضی از یوتیوبرها فکر میکنن که تجربه پایینی دارم و میخوام بگم که اینطور نیست. به مدت 5.5 سال با 2 شرکت نقد کننده درآمد همکاری داشتم و بیش از 2000 تا کانال رو بررسی کردم. در مدت این 5 سال خب به طور مداوم مطالعه داشتم و کار عملی و به خاطر همین چنلی در مورد یوتیوب ایجاد نکرده بودم. همکاری من در قسمت فنی بوده، یعنی بیش از 20 تا ادسنس رو ساختم و رفع ساسپندی بیش از 10 ادسنس، حل مشکلاتی که ادسنس ها و کانال ها داشتن و به نظر من کسی که تجربه عملی داره خیلی دانشش متفاوته با کسی که فقط تئوری میخونه و میاد یک نکته ترفند راه حل رو تو یوتیوب برای شما میگه. بریم سراغ اولین سوال. آیا یک نفر نمیتونه بیشتر از یک حساب ادسنس داشته باشه؟ چرا شرکت ها در برابر ساخت ادسنس اختصاصی تا این حد مقاومت میکنن؟ حتی در ازای کارمزد بیشتر حاضر به ساخت ادسنس اختصاصی نیستن. پاسخ سوال ایشون: شما برای ساخت یک ادسنس به مدارکی مثل آیدی کارت، مدرک آدرس و شماره حساب بین المللی نیاز دارید که هر شخص فقط یک حساب ادسنس رو میتونه بسازه. حتی اگر شما دوستان و آشنایان زیادی در خارج از ایران داشته باشید، خیلی از اونها حاضر به ساخت حساب ادسنس نیستن به دلیل مالیات اون کشور و نحوه انتقال پول که باعث میشه که مالیات بیشتری داشته باشن، قبول نمی کنند. مورد دیگه ای که باید در نظر بگیرید اینه که حتی اگر دوستان و آشنایان شما قبول کنن که ادسنسی رو بسازن برای کانال شما باید در نظر بگیرید که آیا با پرداخت مالیات آمریکا و مالیات اون کشور باز هم برای شما به صرفه تر از همکاری با شرکت های نقد کننده هست یا نه. اگر کسی به ازای دریافت کارمزد بیشتر برای شما ادسنس اختصاصی ساخت، باید حتما مطمئن بشید که این ادسنس واقعا اختصاصیه. چجوری؟ باید بگید به ایمیل شما دسترسی بده به ادسنس که شما ایمیلی دریافت میکنید، اکسپت میکنید و ادسنس رو باز میکنید و فقط درآمد خودتون رو توی اون ادسنس میبینید، نه بیشتر. اینکه اسکرین شات و موارد دیگر رو قبول نکنید. شما باید دسترسی به ادسنس داشته باشید. سوال دوم: چرا بعضی از شرکت‌های معروف ادسنسشون بسته شد؟ بسته شدن ادسنس 2 دلیل بیشتر نداره. یا اینکه اون شرکت کانال ها رو چک نمی کرده. ببینید وقتی که تعداد کانال ها زیاد بشه، چک کردنشون واقعا کار سختیه و خیلی از شرکت ها این کار رو درست انجام نمیدن یا شاید نهایتا روزی 1 بار انجام بدن. پس دلیل اول میشه چک نکردن کانال ها. دلیل دوم اینه که شما یک ادسنس رو هر 32 روز 1 بار میتونید جابجا کنید. یعنی اگر 32 روزش تکمیل نشده باشه نمیتونید جابجاش کنید. پس مجبورید بقیه کانال هایی که روی اون ادسنس هستن رو جابجا کنید وقتی که حالا کانالی استرایک میگیره. ما این مشکل رو به وسیله ربات حل کردیم که ربات به صورت لحظه‌ای کانال ها رو چک میکنه و همچنین بر اساس تجربه 5 ساله‌ای که دارم، کانال هایی که قوانین رو رعایت نمی کنن یا ریاکت هستن، اینها رو ما قبول نمی کنیم
و محتوای کانال ها رو چک میکنیم و هر کانالی که پذیرفته میشه قوانین مرتبط با موضوع کانالش براش توضیح داده میشه. اقداماتی که ما در موقع استرایک گرفتن یک کانال انجام میدیم، ربات به محض گرفتن اولین استرایک کانال به ما اطلاع میده و ما سریع ادسنس رو جابجا میکنیم و حتی به استرایک دوم و سوم نیز نمیرسه. حتی اگر یک کانال 3 استرایک پشت سر هم دریافت کنه یا بیشتر، به مدت 1 هفته فرصت دفاع داره که میشه ادسنسش رو جابجا کرد. دلیل این که میبینید بقیه ادسنس ها بسته میشن اینه که کانال هاشون رو چک نمی کنن. در مورد MCN و ادسنس به طور کامل در این ویدیو توضیح دادم که لینکش اینجا هست و میتونید ببینید. سوال سوم، آیا اگر با IP های مختلف وارد کانال یوتیوبمون بشیم یا وارد ادسنسمون بشیم مشکلی برامون پیش میاد؟ اگر با IP های مختلف وارد کانال یوتیوبتون بشید، یوتیوب مرتب از شما میخواد که وریفای کنید و خب این برای کانال شما خوب نیست، کانال شما رو به خطر میندازه. مثلا شما یک فیلتر شکن تهیه کردید، همیشه از کشور آلمان متصل می شدید، سعی کنید همیشه از همون کشور متصل بشید به کانالتون. یعنی اگر همیشه از آمریکا متصل میشید، همیشه آمریکا باشه و این کشورش رو هی مرتب عوض نکنید، از یک کشور متصل بشید، حالا شهرش فرق نمیکنه. اگر ادسنسی دارید و میخواید وارد ادسنس بشید، طبق تجربه‌ای که ما داریم نیازی به VPS ندارید. شما فرض کنید که از یک کشور به یک کشور دیگه سفر میکنید و نیاز دارید ادسنستون رو باز کنید. این کار هیچ اختلالی در ادسنس شما ایجاد نمیکنه. اگر یوتیوب IP شما رو تشخیص نده، با هر فیلتر شکنی که باشید ادسنس باز میشه. فقط دقت داشته باشید از کشورهایی که یوتیوب تحریمشون کرده ادسنستون یا کانالتون رو باز نکنید، مثل کشور روسیه. البته با هر فیلتر شکنی هم نمیشه ادسنس رو باز کرد. اگر یوتیوب IP شما رو تشخیص بده، صفحه ادسنس رو به شما نمایش نمیده. آیا MCN میتونه بسته نشدن کانال منو تضمین کنه؟ اول این که بگم اگر شما به MCN متصل شدید، توی داشبورد یه باکسی میبینید که نوشته شده نتورک. این مشخص میکنه که شما به MCN متصل شدید، چون بعضی از شرکت ها میگن که ما کانال شما رو به MCN متصل میکنیم در صورتی که شما رو به ادسنس متصل میکنن. پس حتما باید باکس نتورک رو توی داشبوردتون ببینید. در مورد پاسخ سوال باید بگم که MCN هم محدودیت استرایک داره که من در این ویدیو به طور کامل توضیح دادم که محدودیت استرایک MCN 10 تا استرایک هست و هر استرایک به منزله یک کارت زرد برای اون MCN هست. به همین دلیل هست که MCN ها هر کانالی رو نمیپذیرن متصل کنن. اگر خیالشون از این بابت راحت بود، مطمئن باشید وقتی شما درخواست میدادید به یک MCN ایراد نمی گرفتن و همه کانال ها رو میپذیرفتن، در صورتی که اگر شما با یک MCN صحبت کنید متوجه میشید که هر کانالی رو متصل نمی کنن، که در این ویدیو من به طور کامل توضیح دادم و با یک MCN هم صحبت کردم. آیا به جای چندین ویدیوی کوتاه یک ویدیوی بلند در کانالم قرار بدم؟ طبق بررسی‌هایی که من انجام دادم، اگر شما ویدئوی بلندتر توی کانالتون قرار بدید، ریتنشن بالاتر میره و یوتیوب ویدئوی شما رو بیشتر ساجست میکنه و پروموت میکنه. البته این کار رو در صورتی انجام بدید که مخاطب حدود 50% از ویدئوی شما رو نگاه میکنه. یعنی اگر فکر میکنید که با طولانی تر شدن ویدیو مخاطب 50% اون ویدیو رو نگاه نمیکنه، این کار رو انجام ندید. ولی این رو بدونید که هرچی مخاطب بیشتر روی ویدیو شما باشه، average video duration و retention بالاتر میره و یوتیوب بیشتر ویدیو شما رو ساجست میکنه.
همه چیز به نوع محتوای شما بستگی داره. سوال بعد، آیا لینک ویدیو رو در شبکه‌های اجتماعی به اشتراک بذاریم؟ اگر یوتیوب ورودی‌های لینک رو نامعتبر میدونه چه لزومی داشت که اجازه بده ما لینک ویدیو رو بتونیم کپی کنیم و منتشر کنیم؟ به اشتراک گذاشتن لینک ویدیوها زمانی خوبه که شما بدونید مخاطبتون به موضوع ویدیوتون علاقه‌منده و کنجکاو میشه که ویدیو رو نگاه کنه. اگر مخاطبتون برای حداقل 30 ثانیه ویدیو شما رو نگاه کنه یک ویو حساب میشه. ولی اگر زیر 30 ثانیه ویدیو رو ترک کنه ویو حساب نمیشه. و این برای ویدیو شما ضرر داره که بخواد ویدیو رو ترک کنه. برای جلوگیری از ترافیک نامعتبر لینک ویدیوهاتون رو فقط در جایی به اشتراک بذارید که مطمئنید اون مخاطب به موضوع ویدیوتون علاقه‌منده. مثلا شما یک کانال تلگرامی در مورد موضوع کانالتون ایجاد کردید و کسانی که عضو کانال تلگرام شما هستن به موضوع کانال شما علاقه‌مندن. پس اگر لینک ویدیو جدیدتون رو اونجا قرار بدید مطمئناً اکثرشون ویدیو رو نگاه میکنن. سعی کنید در شبکه‌های اجتماعی به مخاطب بگید اسم کانالتون رو سرچ کنه. مثلا بگید امروز ویدیو جدید گذاشتم، اسم کانال رو سرچ کنید و ویدیو رو نگاه کنید. یا اینکه کلمه کلیدی تایتلتون رو به مخاطب بگید سرچ کنه. کلمه کلیدی تایتل رو چجوری انتخاب میکنید؟ یک تب اینکگنیتو باز میکنید و کلمه کلیدی تایتلتون رو سرچ میکنید. ببینید ویدیوتون چه رنکی داره توی اون کلمه. اگه سئو رو خوب انجام داده باشید جزء ویدیوی اول تا سوم توی سرچ مشخص میشه. پس کلمه کلیدی رو به مخاطب بگید سرچ کنه تو یوتیوب که ویدیوی شما رنک بهتری گرفته در اون کلمه کلیدی. آیا کشوری که برای کانال یوتیوب انتخاب میکنیم بر بازدید ویدیوهامون تاثیر داره؟ آیا آپلود ویدیو با VPN تأثیری بر بازدید داره یا نه؟ کشوری که در تنظیمات برای کانالتون انتخاب میکنید بر بازدید ویدیو شما تأثیری نداره. زیرا یوتیوب به طور خودکار مکان آپلود ویدیو شما رو تشخیص میده. اگر هنگام آپلود ویدیو از VPN استفاده کنید که یوتیوب IP شما رو تشخیص نده، مثل این میمونه که شما ویدیوتون رو از اون کشور آپلود کرده باشید. مثلا VPN شما IP آلمان رو داره و یوتیوب اینجور تشخیص میده که ویدیو شما از آلمان آپلود شده. البته گفتم این در صورتی که IP شما رو تشخیص نده. نظری که من دارم این هست که اگر ویدیو شما به زبان فارسی هست تفاوتی نداره با چه VPNی ویدیوتون رو آپلود کنید، چون یوتیوب ویدیوتون رو به مخاطبهای فارسی زبان پیشنهاد میده. ولی اگر ویدیوی شما به زبان انگلیسی هست کشوری رو برای VPNتون انتخاب کنید که مخاطبهای شما از اون کشور هستن و یا RPM بالاتری دارن، مثل آلمان، استرالیا، کانادا. این کشورها اگر مخاطب ویدیو شما باشن RPM ویدیو شما بالاتره. البته این رو قبلا گفتم این کار رو در صورتی میتونید انجام بدید که یوتیوب IP شما رو تشخیص نده. میتونید قبل از آپلود ویدیو VPNتون رو چک کنید. این رو ذکر کردم که اگر ویدیو شما به زبان فارسی باشه فرقی نمیکنه چه VPNی باشه. یعنی یوتیوب برای پروموت کردن ویدیوتون چندین عامل در نظر میگیره. لوکالیزیشن، یعنی اگر ویدیو شما به زبان فارسی هست خب به مخاطبای فارسی زبان نشون داده میشه، یعنی ابتدا به مردم کشور خودتون پیشنهاد میشه. و عوامل دیگه ای که برای پروموت در نظر میگیره مرتبط بودن موضوع اون ویدیو به علاقه مخاطبه و کوالیتی و انگیجمنت اون ویدیو.
اینکه کیفیت بالایی داره، ارزش بالایی داره یا نه. اینگیجمنت هم شامل لایک، کامنت، شیر و واچ تایم میشه. پس اگرچه یوتیوب ویدیوتون رو به مخاطب‌های کشورتون پیشنهاد میده، میتونه در سطح جهانی همون رو پروموت کنه اگر که مرتبط با علاقه مخاطب باشه و اینگیجینگ باشه. پس شما باید علاقه مخاطب رو در نظر بگیرید و موضوعات ویدیو شما مرتبط با علاقه مخاطبتون باشه. چنج ادسنس یا تغییر ادسنس رو چه تاریخی انجام بدیم؟ طبق تجربه 5 ساله‌ای که من داشتم، جابجایی ادسنس بین تاریخ‌های 11 میلادی تا 30 میلادی مشکلی پیش نیومده. ولی بهتره که تغییر ادسنس رو از 24 میلادی تا 28 میلادی انجام بدید تا واریز درآمد ماه قبلتون دچار مشکل نشه. مثلا شما وقتی 24 می ادسنس رو تغییر میدید، درآمد ماه می به حساب ادسنس جدید واریز میشه و درآمد ماه‌های قبل به حساب ادسنس قبلی واریز شده. یوتیوب ماهیانه درآمد و 25 میلادی پرداخت میکنه و دلیل این که نباید بین 1 تا 10 چنج ادسنس انجام بدید اینه که یوتیوب درآمد شما رو توی این تاریخ محاسبه میکنه و 9 یا 10 به ادسنس درآمدتون رو تزریق میکنه و اگر مثلا شما 9 یا 10 چنج ادسنس بزنید یا حتی قبلش، مجبورید که چت کنید که ببینید درآمد به حساب کدوم ادسنس واریز شده. یعنی تکلیف درآمدتون مشخص نمیشه. آیا کانال های گیم برای اینکه مانیتایز شوند احتیاج به نظر دادن روی ویدیو دارن؟ و آیا باید تصویر چهرهشون حتما روی بازی باشه؟ همه گیم ها احتیاج به صحبت کردن ندارن. شما باید قوانین اون گیم رو چک کنید که آیا نیاز به نظر دادن و صحبت روی بازی هست یا نه، که میتونید قوانینش رو از سایت اون گیم چک کنید. خیلی از گیم ها بدون صحبت کردن مانیتایز میشن. چیزی که یوتیوب در این باره میگه اینه که شما باید ارزشی اضافه کنید. پس اگر نظر بدید و صحبت کنید، احتمال مانیتایز کانالتون رو بالا میبرید. و اینکه حتما باید بازی رو خودتون انجام داده باشید. یعنی بازی رو از جایی دانلود نکنید و روش صدا بذارید، چون این خلاف قوانین یوتیوب هست. پس کانال های گیم میتونن با صحبت کردن و ادیت ویدیو و انجام دادن بازی احتمال مانیتایز رو بالا ببرن. قوانین دیگه‌ای که باید کانال های گیم رعایت کنن این هست که چیزی رو آموزش ندن در بازی که رایگان نیست. یعنی دور زدن، هک کردن، استفاده از فیلتر شکن، ساخت فیلتر شکن و تمام مواردی که به نحوی دور زدن رو یاد میدن توی بازی حتی آموزش ندن. آیا پاک کردن و یا پرایوت کردن ویدیو به کانالمون آسیب میزنه؟ طبق تجربه یوتیوبرها بله. پرایوت کردن ویدیو و یا پاک کردن ویدیو باعث از بین رفتن واچ تایم میشه و باعث افت کلی کانال شما میشه و باعث میشه ویدیوهای جدید شما درست پروموت نشن، مخصوصا اگر شما ویدیوی پربازدید کانالتون رو پاک کنید. اگر واقعا ویدیوی رو نمیخواید، سعی کنید آن لیستد بذارید و اگر مجبورید ویدیویی رو پاک کنید، سعی کنید به یک باره چندین ویدیو رو پاک نکنید از کانالتون و این کار رو یکی یکی انجام بدید. یعنی همزمان که ویدیو جدیدی رو آپلود میکنید، یک ویدیو رو پاک کنید. ولی در کل پاک کردن و پرایوت کردن ویدیو توصیه نمیشه. سوال بعد، آیا امکانش هست که
شماره حساب ادسنس رو عوض کنم و شماره حساب یک شخص دیگر رو در ادسنس وارد کنم؟ بله، شما میتونید پیمنت متد رو تغییر بدید به نام شخص دیگری که در همون کشوری هست که ادسنس به اون مرتبطه. مثلا اگر ادسنس شما ترکیه است و میخواید پیمنت متد رو عوض کنید، باید پیمنت متد شخص دیگری رو وارد کنید که در ترکیه هست و مراحل وریفایش رو دوباره انجام بدید. چطور تبلیغات رو روی کانالمون روشن کنیم؟ وقتی کانال مانیتایز شد، معمولا این پیغام رو روی صفحه میبینید، کانال رو باز میکنید، Let's go رو میزنید یا اینکه میاید توی استودیو قسمت Earn و Get Started رو میزنید. اینجا اومدیم Watch Page Ads، یعنی میخوایم آگهی ویدیوهای افقی رو روشن کنیم. Turn on رو میزنید. قوانین رو قبول میکنید. Accept and Next. Mid-roll ads رو برای ویدیوها قرار بده. تیکش رو بزنید حتما. Next رو بزنید. All of my existing videos، یعنی تمام ویدیوهایی که تو کانال دارم مانیتایزشون رو روشن کن. مانیتایز آل رو میزنید. خب مانیتایز ویدیوهای افقی روشن شد. شورت ویدیو ترنان رو میزنید. اکسپت رو میزنید. قوانین رو قبول میکنید. مانیتایز ویدیوهای شورت هم روشن میشه. یه توضیح بدم در مورد مانیتایز ویدیوهای شورت. برای بعضی از کانال ها 1 روز یا 2 روز طول میکشه روشن بشه. سوپر. اینجا get started رو میزنید و قوانین رو میایید پایین اکسپت میکنید. مانیتایز سوپر ها روشن شد. اگر اینجا این 3 تا گزینه خاموش بود روشن کنید. سوپر چت، سوپر استیکر و سوپر تانکس برای کانال شما فعال شد. این 3 تا قسمت رو باید حتما انجام بدید. سوپر شورت و واچ پیج ادز. ممبرشیپ رو در کانالم در این ویدیو توضیح دادم. اگر دوست داشتید فعال میکنید، یعنی بسته‌هایی رو طراحی میکنید برای اعضای خاص کانالتون که شما در ازای ارائه خدماتی یا ویدیوهای خاصی به اعضای خاص کانالتون اونها این بسته رو خریداری میکنن و مبلغی رو پرداخت میکنن. الان اگر ما به قسمت کانتنت بریم، میبینید آگهی ها در حال روشن شدن هستن. همه آگهی های این کانال روشن شدن. حالا میخوایم بدونیم که چطور میتونیم به ویدیومون آگهی اضافه کنیم. اگر ویدیوی شما بیشتر از 8 دقیقه هست، میتونید تعداد آگهی رو افزایش بدید. به قسمت ادیت ویدیو میاید و روی مانتیزیشن این قسمت کلیک میکنید. در اینجا مانیتایز ویدیوتون روشنه. Place ads during mid-roll رو تیک بزنید، یعنی که خود یوتیوب به طور خودکار برای شما آگهی میدرول قرار میده. این گزینه رو حتما تیک بزنید. دلیلش رو توضیح میدم. Review placement. الان شما ببینید به طور خودکار آگهی اضافه کرده. 1 2 3 4 5 6 تا آگهی اضافه کرده خودش به طور خودکار. اینا رو تغییرش ندید. ببینید با موس که میاد روش این شکلی میشه جابجاش کرد. ولی اینایی که خودش به طور خودکار قرار داده رو تغییر ندید. چرا؟ چون احتمالش بیشتره که اینا رو پخش کنه. اینو از خودم نمیگم، اینو جای خوندم که خود یوتیوب گفته توی قسمت هلپ یوتیوب، گفته که آگهی‌هایی که به طور خودکار قرار داده میشن، جاهای قرار داده میشن که
اینتراپتی هست، جملتون تموم شده، پازی بوده و احتمالش بیشتره که پخش بشه. خب حالا ما میخوایم آگهی قرار بدیم. میتونید هر 1 دقیقه و نیم آگهی قرار بدید. خب قرار شد اینا رو جابجا نکنیم، فقط میتونید بین اینها آگهی اضافه کنید. الان از ثانیه 0 تا ثانیه 30 آگهی هست. 1 دقیقه و نیم بعد از 30 ثانیه میشه دقیقه 2. حالا دقیق نمیخواد. جاهایی که اینتراپ هست میتونید ویدیو رو پلی کنید. میخوام میدرول اد رو قرار بدم. جاهایی رو انتخاب میکنم که جمله تموم شده. خب مثلا اینجا جمله تموم شده، اد بریک رو میزنم، یک آگهی اضافه میشه. و به همین ترتیب قسمت های بعدی ویدیو شما میتونید اد بریک بزنید. اضافه کردن آگهی باعث میشه که درآمد شما بالاتر بره. البته اگر یوتیوب اونو پخش کنه. یوتیوب تمام این میدرول اد هایی که قرار میدید و ممکنه پخش نکنه. یعنی یوتیوب میگه که جوری پخش میکنیم که مخاطب اذیت نشه. کانال های مدیتیشن بهتر زیاد آگهی قرار ندن، چون مخاطب داره ویدیو مدیتیشن رو نگاه میکنه. کانتینیو رو میزنید و اینجا حتما سیو رو بزنید که اون میدرول اد هایی که اضافه کردید ذخیره بشن. طریقه دسترسی دادن در لپتاپ. یوتیوب استودیو رو باز میکنید. به قسمت ستینگ میاید. در اینجا قسمت پرمیشنز یا اجازه ها. روی این قسمت کلیک میکنید. در اینجا گزینه Manage Permissions رو کلیک میکنید. یه تب دیگه براتون باز میشه. باز در این صفحه گزینه Manage Permissions رو کلیک کنید. حواستون باشه دیلیت اکانت رو نزنید، حسابتون رو پاک کنید. صفحه بعدی که باز میشه از شما میخواد پسورد ایمیلتون رو وارد کنید. رمز رو وارد کردم، نکست رو میزنم. کد ارسال میشه به گوشی شما. اگر که فیلتر شکنتون روشن باشه معمولا کد میاد، ولی اگر کد رو دریافت نکردید More ways to verify رو میزنید و از سکیوریتی کد آفلاین استفاده میکنید. برای اینکه کد آفلاین رو توی گوشی پیدا کنید به ستینگ میرید، اینجا توضیح داده و روی گوگل کلیک میکنید، منیج یور گوگل اکانت رو میزنید و از تب سکیوریتی کد اون کد رو اینجا وارد میکنید. فقط وقتی وارد سکیوریتی کد میشید باید اون بالا حتما همین ایمیل نوشته شده باشه، چون ممکنه ایمیل جابجا بشه. پس ایمیل رو حتما چک کنید. سکیوریتی کد رو وارد کردم، نکست رو میزنم. وارد صفحه منیج پرمیشن میشه. دوباره شما کلیک میکنید روی منیج پرمیشنز. در اینجا من فقط ایمیل خودم دارم که پرایمری اونر هست و برای اضافه کردن دسترسی Invite New Users رو از این بالا سمت راست کلیک میکنم. شما باید ایمیلی که میخواید بهش دسترسی بدید و اینجا وارد کنید. ایمیل رو من در اینجا وارد میکنم. ایمیل رو وارد کردم. Choose a role. میخواید اونر باشه یا منیجر باشه؟ من منیجر رو انتخاب میکنم. در مورد دسترسی ها براتون توضیح میدم. این رو بدونید که به هیچ کس دسترسی اونر ندید. اینوایت رو میزنم. ایمیل اینجا اضافه میشه. اینجا نوشته شده invited as manager. وقتی که اون ایمیل اکسپت میکنه، اول این رو بگم که شما دان رو حتما بزنید که تغییراتتون ذخیره بشه. وقتی که اون ایمیل اکسپت میزنه اینجا تغییر پیدا میکنه و منیجر فقط نوشته میشه.
اگر خواستید دسترسی رو حذف کنید علامت ضربه در سمت راست جلوی منیجر رو میزنید. طریقه دسترسی دادن با گوشی همراه. اپلیکیشن یوتیوب استودیو رو باز میکنید. بالا سمت راست روی آیکون کانال کلیک کنید و در اینجا به ستینگ میرید و قسمت پرمیشن. قبلا از این طریق میشد دسترسی داد. شما میتونید چک کنید. ممکنه این پیغام رو ببینید که نوشته شده دسترسی دادن فقط از طریق استودیو در وب امکان پذیر هست. شما میتونید صفحه موبایلتون رو به دسکتاپ تبدیل کنید و پرمیشن رو در یوتیوب استودیو انجام بدید که ویدیو آموزشیشو اینجا گذاشتم. اگر به لپتاپ دسترسی ندارید وارد گوگل کروم بشید. youtube.com رو اون بالا سرچ کنید توی گوگل. وارد صفحه یوتیوب میشید و سمت راست بالا 3 نقطه رو لمس کنید. اینجا در این منو گزینه دسکتاپ سایت رو این پایین تیک بزنید. الان صفحه شما به صفحه لپتاپ تبدیل شده و میتونید هر تنظیماتی رو میخواید در یوتیوب استودیو انجام بدید. روی آیکون کانال کلیک میکنید. اینجا میبینید من کلیک کردم و میتونم یوتیوب استودیو رو بزنم، وارد استودیو بشم و وارد قسمت‌های مختلف کانال. قبلا گفتم که نباید دسترسی اونر رو به ایمیلی بدید. دلیلش اینه که کسی که اونر میشه میتونه بعد از 1 هفته اونر رو به پرایمری اونر تبدیل کنه و صاحب اصلی کانال شما بشه و ایمیل شما رو حذف کنه. پس حواستون باشه به هیچ وجه به کسی دسترسی اونر رو ندید، چون هر زمان که بخواد این کار رو میتونه انجام بده. در اینجا انواع دسترسی ها توضیح داده شده و محدودیت هایی که داره. شرکت ها معمولا دسترسی منیجر رو میخوان و دسترسی اونر رو به هیچ وجه ندید و با دسترسی ادیتور نمیشه کانال رو به ادسنس متصل کرد. پس دسترسی باید حتما منیجر باشه برای متصل کردن به ادسنس. البته این دسترسی ها روی موبایل و لپتاپ متفاوته و محدودیت های دیگه هم داره. کسی که کانتنت منیجر هست در MCN میتونه دسترسی های اضافه تری بده، مثلا دیدن درآمد و دیدن مچ های کانتنت آیدی و دسترسی های بیشتر. چطور به ویدیو آگهی اضافه کنیم؟ من توی قسمت سابتایتل ویدیوم اومدم. برای شما هم به همین شکل خواهد بود. یعنی گزینه Persian Language اینجا فعال هست. یوتیوب زبان فارسی رو تشخیص میده به طور خودکار. تنها کاری که شما میکنید روی این زبان Persian Language میرید. علامت مداد رو میزنید Edit. Continue رو میزنید. یوتیوب به طور خودکار زبان فارسی رو تشخیص داده. تنها کاری که باید بکنید اگر غلط املایی هست اینجا تصحیح میکنید، تایپ میکنید، تصحیح میکنید و بعد پابلیش رو میزنید. زیرنویس فارسی به طور خودکار اضافه شد. الان مخاطب شما به هر زبان دیگه بخواد اوتو ترنسلیت رو میتونه بزنه. یعنی حتی نیازی نیست شما اینجا دیگه اد لنگویج بزنید. حالا میتونید بر اساس این آماری که تیوب بادی داده انگلیش، جرمن، فیلیپینو، هندی اینا رو هم اضافه کنید. مثلا من الان اد لنگویج رو میزنم و زبان انگلیسی رو اضافه میکنم. دوباره اینجا علامت مداد رو میزنم
و اینجا باید کاری که میکنید اوتو ترنسلیت رو بزنید. میبینید به طور خودکار به زبان انگلیسی ترجمه کرد. حتی میتونید اشتباهات ترجمه رو هم صحیح کنید، چون ترجمه خودکار هست ممکنه بعضی جملات اشتباه ترجمه بشن. و گفتم حتی نیازی نیست زبان انگلیسی یا زبانهای دیگر رو اضافه کنید، چون اگر که به ویدیو برید، ویدیو رو در یک صفحه دیگه باز کردم. این همون ویدئویی هست که زیرنویس فارسی رو براش اضافه کردیم. اینجا زیرنویس رو بزنید، میبینید که یوتیوب زیرنویس شما رو پخش. اگر که بیاید ستینگ رو بزنید و ساب تایتل رو بزنید، میبینید که زبان فارسی اضافه شده، انگلیسی رو هم که اضافه کردیم. حالا مخاطب هر زبان دیگه‌ای که دوست داشت گزینه اوتو ترنسلیت رو میزنه، مثلا به عربی ویدیو شما رو زیرنویسش رو نگاه میکنه. خب این یک آپدیت مهم و کاربردی برای کانال های فارسی زبان هست که البته باعث میشه یوتیوب خیلی دقیق تر بفهمه شما توی ویدیو در مورد چه چیزی صحبت میکنید و اگر که کلمات نامناسب استفاده کنید ویدیو شما رو لیمیتد کنه. تایتل و دیسکریپشن ویدیوتون هم میتونید از بالا سمت راست ترجمه کنید. خوبیش اینه که اگر کاربری به زبان اسپانیایی تایتل شما رو سرچ کنه، موضوع ویدیو بهش نمایش داده میشه به زبان اسپانیایی، ولی این کار رو اگر کانال فارسی زبان هست انجام ندید. مثلا من الان برای کانالم تایتل دیسکریپشن رو ترجمه نکردم، چون اکثر مخاطبای فارسی زبان کانالشون رو انگلیسی انتخاب کردن و اگر من این کار رو انجام بدم ویدئوی من تایتل و دیسکریپشنش به صورت انگلیسی به اونها نمایش داده میشه و کاربر تایتل فارسی منو دیگه نمیبینه، چون تنظیمات کانالش رو جوری قرار داده که زبان انگلیسی باشه. آیا ویدئوی پرایوت یا آنلیستد کامیونیتی گایدلاین استرایک میگیره؟ بله، ویدئوی پرایوت یا آنلیستد هم کامیونیتی گایدلاین استرایک میگیره و هم استرایکی که توسط شخص دیگه زده میشه اگر اون شخص لینک ویدیو شما رو داشته باشه. حتی در حالت پرایوت هم میتونه استرایک بزنه. چطور با موبایل تگ های یک ویدیو یوتیوب رو ببینیم؟ میتونید به سایت تیوب رنکر برید، لینکش رو در دیسکریپشن قرار میدم. لینک ویدیو یوتیوبی رو که کپی کردید اونجا پیست کنید، اکسترکت تگز رو اینجا میزنید و تگ های ویدیو رو به شما نمایش میده. این آسان ترین راه هست با گوشی. راه دیگه که در ویدیو توضیح دادم این هست که شما صفحه کرومتون رو توی موبایل به دسکتاپ تبدیل کنید که آموزشش رو دادم که گزینه دسکتاپ سایت رو میزنید. وقتی به صفحه لپتاپ تبدیل شد شما میتونید اکستنشن های ویدایکیو یا تیوب بادی رو نصب کنید و تگ های یک ویدیو رو ببینید. اگر سوالی دارید در کامنت ها بپرسید تا پاسخ بدم.